فکر کردی کی هستی؟ این چه کاری بود کردی؟ برای چی من آوردی اینجا؟ شروین منو همین الان برسون خونمون. میدونی بابام در موردم چه فکری میکنه آخه؟ من که دیگه هیچ راهی نداشتم. شما شیرتو حلالش کنی یا نکنی من دست از سرش بر نمیدارم. اگه نتونم با نیروانا ازدواج کنم مامان، یادم میره که یه داداش بزرگتر دارم. نه اگه پاتو یه قدم از این خونه بیرون بذاری بلا فاصله خودمو خلاص کردم. نه شروین. یار کی گلی میں مر جانا عشق ہے پل میں بنا دے جو دیوانا عشق ہے. فکر کردی کی هستی؟ این چه کاری بود کردی؟ برای چی من آوردی اینجا؟ شروین منو همین الان برسون خونمون. میدونی بابام در موردم چه فکری میکنه آخه؟ من که دیگه هیچ راهی نداشتم. چی کار میکردم؟ لجبازی تو منو دیوونه کرده بود. اگه تو اون خواستگارتو رد میکردی منم الان همچین کاری نمیکردم. نمیذارم مال کسی دیگه ای بشی. اینو یادت باشه. نکنه دیوونه شدی؟ تو چی فکر کردی که از این دیوونه بازیات میترسم و هر کاری بگی میکنم؟ من همین الان باید برم خونمون. شروین فهمیدی چی میگم؟ بریم. تو هیچ جا نمیری. تا وقتی که برای همیشه مال من نشی از اینجا جایی نمیری. مال تو؟ بگو به چه قیمتی میذاری من از اینجا برم؟ آبروی من چقدر برات میارزه؟ بگو چقدر میخوای؟ چقدر پول میخوای؟ میخوام تو ناموس من بشی. برای همیشه بیا تو زندگیم لطفاً. همه این کارا رو از ترس از دست دادنت انجام دادم. دیگه هیچ کاری نمیتونی بکنی، چون هم منو از دست دادی هم عشقمو. این مسخره بازی هم تمومش کنه و منو ببر خونمو. شروین بابا میمیره، تو چیت شده؟ شوخی که نیست، زندگی منه. بریم. چرا ماتت برده؟ بریم. دور وایسا، نزدیکم نشو. شروین این کار یعنی چی؟ وایسا. شروین این اسباب بازی نیست، خواهش میکنم. همونجا وایسا، شلیک میکنم. شروین نه. هیچی نگو. میخوای بری خونه؟ شروین نه. تو میری خونه، خانوادت یه داماد جدید پیدا میکنن، تو هم ازدواج میکنی، فهمیدی؟ دیوانه بازی در نیار. یه قدم بیا جلو، خودمو کشتم. عقب وایسا. قبلا هم خوب عشقتو بهم ثابت کردی، منو ول کردی، میخواستی با یکی دیگه عروسی کنی. من تحمل ندارم. عقب وایسا، بهت میگم من تحمل ندارم. یکی دیگه عاشقت باشه، یکی دیگه بهت دست بزنه. من هیچ جا نمیام تا اسمت کنار اسمم نباشه. تو رو خدا این کارو نکن شروین، این دیوونه کیه؟ بهت گفتم من هیچ جا نمیام تا زمانی که اسمت کنار اسمم نباشه. من هیچ جا نمیام. نه. اگه پاتو یه قدم از این خونه بیرون بذاری بلا فاصله خودمو خلاص کردم. نه شروین،
لطفاً این کارو نکن. چرا حرفمو نمیفهمی؟ برای چی اینطوری میکنی آره، شروین؟ آره. شروین این کارو نکن. پس باید خودمو خلاص کنم. چرا انقدر دیوونه بازی در میاری شروین؟ من با داشتم حرف میزنم. من حرف میزنم. قول میدم. حرفمو گوش نمیدن. هیچ کس گوش نمیده. حرفم گوش میدن. شروین این کارو نکن. 5 شروین 4 شروین این کارو نکن. شلیک میکنم. شروین 2 چرا انقدر بچه بازی در میاری شروین؟ شروین این کارو نکن خواهش میکنم. شروین باهات ازدواج میکنم. من باهات ازدواج میکنم ولی اینو بندازش پایین. من راضیم باهات عهد کنم. من بهت قول میدم ولی خواهش میکنم این کارو نکن شروین. حرفمو باور کن. تو رو خدا این کارو نکن. ولی من اعتمادی به خانوادت ندارم. ولی به تو چرا به تو اعتماد میکنم؟ اینو بندازش پایین خواهشن این کارو نکن شروین. की गली में मर जाना इश्क है पल में बना दे जो दीवाना इश्क है यार की गली में मर जाना इश्क है पल में बना दे जो दीवाना इश्क है दिल को लगा के लुट जाना इश्क है इश्क में वफा का पैमाना इश्क है यार की गली में मर जाना इश्क है पल में बना दे जो दीवाना इश्क है यार की गली में मर जाना इश्क है पल में बना दे जो दीवाना इश्क है. هیچ وقت به عقلم هم نمیرسید که شروین بتونه اینقدر پست باشه. اشتباه خودت بوده مامان. اصلا اون بچه رو نفهمیدی. بابا وقتی یکی روز عروسیش به دختر دیگه رو بیاره چطور میتونی بهش امید داشته باشی مامان؟ عجب گیری کردم به خدا. دوباره یه زنگ بزن بهش بگو که هر گوری که رفته سری خودشو برسونه به خونه. باهاش حرف دارم. الو نیروانا، من الان اعصابم خیلی خورده. الو ببین چیزی شده؟ زنگ میزنم فعلا. اصلا نمیدونم به خدا چطور تو صورت فرح و نصیر نگاه کنم. نیلو رو بگو. چطور میتونم رویاهای اون دختر معصوم رو نابود کنم آخه؟ الان نصیر نیروانا رو هم بهمون نمیده. شروین ببین منو به چه بدبختی انداختی و رفتی. گوشیشو جواب نمیده. یه چیزی بگم، همه اینا به خاطر اینه که شما لیلی به لالاش گذاشتین. انقدر بردینش بالا که دیگه پایین نمیاد. دیدی این پسر دسته گل چه غلطایی انجام داده؟ اصلا وایسا ببینم. نه تنها با نیلو ازدواج نکرده بلکه دختری هم که دوست داشته و دزدیده. عالیه. اصلا یه بارم به فکر برادر کوچکترش بوده؟ من به نیروانا چه جوابی بدم؟ خاله و شوهرخاله دیگه قبول نمیکنن. عقلم به جایی قد نمیده. اینقدر فکر و خیال کردم که مغزم داره میترک. این پسر شروین برای چی این کارا رو میکنه؟ اون یه ذره هم به فکر آبروی ما نیست. مامان هر چی که باید میگفتی و دیگه گفتی. حالا من به روش خودم باهاش حرف میزنم. میدونستم اینقدر خیره سره که آخرشم با این دختره یک گندی بالا میاره. اصلا هم براش مهم نیستش که خوشبختی من بند تصمیم اونه. اون فقط به فکر زندگی خودشه مامان، فقط زندگی خودش. ببین به چه روزی افتادم که 2 تا بی سر و پا باید بیان دم خونه منو لیچار بارم کنن. به خاطر یه دختره بیشرفم این پسر داره آبروی هممونو میبره و راحته. شیرمو حلالش نمیکنم. حلالت نمیکنم شروین. شما شیرتو حلالش کنی یا نکنی من دست از سرش بر نمیدارم. اگه نتونم با نیروانا ازدواج کنم مامان، یادم میره که یه داداش بزرگتر دارم.
پیداشون کردی؟ نه بابا، هیچ خبری ازشون نیست. شروینم از خونه رفته. حالا برای چی دارین دنبال کسی که آبروتون رو برده میگردین؟ یا میخواین بیارینش تو این خونه؟ باید بشینیم دعا کنیم که این طرفا اصلا پیداش نشه. بهتره بره زیر ماشین و بمیره. آیسان فرزند قباد، شما را به عقد شروین سعادت حسین با مهریه 500,000 روپیه در می آورم. آیا وکیلم؟ بله. ماشاءالله. آیسان فرزند قباد، شما را به عقد شروین سعادت حسین با مهریه 500,000 روپیه در می آورم. آیا وکیلم؟ بله. ماشاءالله. آیسان فرزند قباد، شما را به عقد شروین سعادت حسین با مهریه 500,000 روپیه در می آورم. آیا وکیلم؟ بله. الو بهم بگو این مسخره بازی ها چیه؟ خب برام تعریف کن، بگو چی شده. خاله هم انگار خیلی نگران بود. نگران چیزی نیستم، فقط دیگه بیزار شدم. چی شده؟ منظور چیه؟ به جز شروین چه مشکل دیگه ای تو زندگیمون داریم؟ باز شروین چی کار کرده؟ ما فکر میکردیم امروز اون دختره عروسی شه و بعدش دیگه شروین قراره حالش خوب شه. چی کار کرده شروین؟ بگو ببینم. نیروانا اگه فکر میکنه اون دختره ازدواج کرده و رفته، خیلی سخت در اشتباهی. شروین دیگه قول مرحله آخرم رد کرد. چی داری میگی تو؟ یه جوری حرف بزن که منم بفهمم. یعنی اینکه اون دختره هنوز پاش به تالارم نرسیده؟ شروین همون اول دزدیدتش. ها؟ شروین هنوز برنگشته، معلومه دیگه دارن خوش میگذرونن. خانواده دختره اومدن یه گرد خاک حسابی کردن. داماد بدبختم کلی تیپ زده بود و اومده بود اینجا دنبال عروسش میگشت. آخه چی داری میگی رضا؟ بله، شروین آیسانو دزدیده. ای خدا! نیلو رو چی کار کنیم حالا؟ نیلو رو بی خیال، خودمون چه غلطی بکنیم؟ شوهر خاله اصلا قبول میکنه؟ دیگه مغزم کار نمیکنه رضا، به خدا دیگه مغزم کار نمیکنه. بعدم بهت زنگ میزنم. مامان، نیلو.
خودمون هنوز 1 ماه نشده که عروسی کردیم. این اتفاقات رو توی خوابم نمیدیدیمشون. نمیتونی تصور کنی که من امروز چقدر جلوی خانوادم شرمنده شدم. چی بگم آخه؟ شرمندگی تو رو که دیدم انگار یه حسی داشتم اصلا نمیتونم بگم. مردم چه فکرایی میکنن حالا؟ لیلا که هیچ وقت جلوتر از دماغشو نمیدید امشب به خاطر فرار خواهر شوهرش سرشو پایین انداخته بود و عذرخواهی میکرد. اصلا نمیتونم حتی تصورشو بکنم. فقط به خاطر تو تحمل میکنم. خودم هم امشب خیلی عصبیم. اینقدر مکار و حیله‌گره آیسان؟ آروم و ساکت نشست و نقشه هاشو ریخت و قشنگ تو بهترین فرصت شروین رو صدا زد و فرار کرد. با آبروریزی که برامون به بار آوردن من هیچ جور دوتاییشون رو نمیبخشم. مثلا میخوای چی کار کنی ها؟ آب از سرمون دیگه گذشته. ما اینجا نشستیم و به خاطر اون داریم هرس میخوریم، ولی اون نشسته داره با شروین جونش بریش هممون میخنده. اینم از بچه‌های خواهرت. برای همین میترسیدم. برای همین نمی آوردم که دخترمو به اون خانواده نمیدم. من از کجا میدونستم شروین و اون دختره همچین غلطی میکنن؟ خب نمیشناختیش؟ برای چی اینقدر اصرار کردی دامادمون بشه؟ دل دخترمو چه الان به خواهرم زنگ میزنم میگم یه دفعه چی شد آخه؟ یه دفعه؟ فکر میکنه یه دفعه‌ای شده؟ یادت رفته اون روز با چه روی دست اون دختره رو گرفته بود و میگفت من با این دختره عروسی میکنم؟ همه اینا هم تقصیر تربیت خواهرته. تربیت خواهرم که مشکلی نداره. تو رضا رو ببین چه بچه سر به زیریه، همه ی حرفای خواهرمو گوش میده. تازه شروینم که اصلا اینجوری نیست، حتما اون دختر گولش زده. دیگه جلوی من که تعریف خواهرتو نکن. بعدم مگه شروین بچه قندقیه که دختر گولش زده و اونم گول خورده؟ حال خواهرم الان خوب نیست، باید بریم پیشش ازش دلجویی کنیم. اصلا چرا سر من داد میزنی؟ داد نزنم پس چی کار کنم؟ بشکن بزنم؟ غیر بدم که دخترم دوباره دلش شکسته؟ من عمرم بیام. تو میخوای بری برو پیش خواهرت. بابا خاله خیلی حالش بده، رضا هم خیلی ناراحته. حالا شروین یه کاری کرده، اونا چه تقصیری دارن؟ شما باید بری اونجا ببینی چه خبره. یه دخترت نه 2 تا دخترت قراره عروس اونا بشن. پس یه ذره آروم باشین بابا، بریم ببینین اونجا چه خبره لطفاً. باشه من باهاتون میام، ولی یه چیزی یادتون باشه اونجا حرفی رو تحمل نمی کنم. خدا رو شکر که بابا تو تونستی راضی کنی، وگرنه از دست من که بر نمی اومد. مامان برو ببین داره چی کار میکنه، یه وقت نزنه زیر حرفش. برو. آره راست میگی. عارف داری کجا میری؟ اون 2 تا رو پیدا کنم. چطوری؟ خانواده 2 تاشون اینقدر راحت نشستن، بعد تو میخوای چی کار کنی؟ هر کاری ازم بر بیاد انجام میدم. برای کی؟ برای آیسان. معلوم نیست این همه مدت با دوست پسرش کجا بوده. هر جا که بوده من آیسان رو پیداش میکنم، خودم برش میگردونم. عارف دیوونه نشو، اینقدر جواب مردمو دادم خسته شدم. قبلا هم بهت گفته بودم پا رو دم این آدم غریب نظر مگه گوش دادی؟ آخه تو گوشت بدهکار نیست. حالا نتیجهشو دیدی؟ اون آیسانو از زیر گوش من دزدیده و برده، میفهمین؟ فراموش نمیکنم، ولش نمیکنم. وقتی دختر راضیه
کی میتونه جلوشو بگیره؟ خانواده‌اش که یه عمر تو پرقو بزرگش کردن؟ اونا الان سرشونو پایین گرفتن. بعد تو میخوای چیکار کنی ها؟ آخه چرا حرف نمیفهمی تو؟ نمیذارم اون مرده که بی شرف زنده بمونه. اونطوری که به ریشم خندیده و رفته یادم نمیره. ولش نمیکنم. عارف، از این بازی موش و گربه خسته شدم پسر. آیسان یا هر کسی که با آیسان ارتباط داره دیگه هیچ ربطی به ما نداره. از امروز به بعدم اگه اسم آیسانو به زبون بیاری من چمدونمو میبندم و میرم یه جایی که دیگه پیدام نکنی. اصلا اشتباه بزرگی کردم اومدم اینجا. حالا بهتر بری توی اتاقت بشینی. نبینم پاتو از اتاقت بیرون بذاری ها، فهمیدی؟ آیسان فرزند قباد، شما را به عقد شروین سعادت حسین با مهریه 500,000 روپیه در می آورم. آیا وکیلم؟ بله. ماشاءالله. آیسان فرزند قباد، شما را به عقد شروین سعادت حسین با مهریه 500,000 روپیه در می آورم. آیا وکیلم؟ بله. ماشاءالله. آیسان فرزند قباد، شما را به عقد شروین سعادت حسین با مهریه 500,000 روپیه در می آورم. آیا وکیلم؟ بله. آیسان ای وای چی شده؟ زود آب بیار لطفا، یکم آب بیار. آیسان چی شده؟ آیسان یکم آب بیار دیگه، بدو. آیسان چشماتو باز کن. آیسان بفرمایید. حالش چطوره؟ مشکل خاصی نداره، فقط به خاطر خستگی و فشار روانی بیهوش شده. احتمالا خیلی وقت هم هست که غذای درستی نخورده. خوب شد پشت تلفن وضعیتش رو شرح دادین، چون دارو هم آوردم. ممنون دکتر. انشالله تا صبح حالش بهتر میشه. صحیح. اجازه مرخصی میدین؟ بله بفرمایید. ممنونم. بفرمایید.
लगा के लुट जाना इश्क है, दिल को लगा के लुट जाना इश्क है, इश्क में वफा का पैमाना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है। بابا آیسان دراز بکش، حالت اصلا خوب نیست. نه من باید برم پیش بابا. آیسان نمیذارم جای بری. آروم دراز بکش. شروین تو رو خدا بذار از اینجا برم. گفتی عقدنامه رو امضا کنم، منم که دیگه امضا کردم. خودم رو خاک بر سر کردم دیگه، تو رو خدا بذار برم. شروین من نمیتونم بذارم از اینجا بری. خواهشاً سعی کن درک کنی. تو منو گول زدی. نمیدونستم همچین آدمی هستی. شروین بهت التماس میکنم، بابا میمیره، خواهش میکنم بذار از اینجا برم. مگه دیوونه شدی؟ شروین بذار از اینجا برم. برای چی بهت اعتماد کردم؟ اشتباه خودمه که بهت اعتماد کردم. شروین دارم میگم بذار برم. خانوادم چه فکری در موردم میکنن؟ خدایا بابام، من باید برم. آیسان مگه زده به سرت؟ تو حالت اصلا خوب نیست. نمیتونم بذارم بری. بلد نیستم بدون تو زندگی کنم. من خیلی میخوام دایسان، آخه چرا حالیت نیست؟ وقتی میدیدم دارم از دستت میدم انگار جونم داشت بالا میومد. تو زندگی همیشه بردم، همیشه نفر اول بودم. تو کار، تو درس، تو شغلم همیشه نفر اول بودم. فقط برد و بلد بودم. اگه از دستت میدادم دیگه هیچی نداشتم. عشق برد و باخت نیست. این فقط آرزوی من نبود. خودت هم همینو میخواستی. اولش میخواستم، ولی بعدش که مامانتون رفتار رو باهام کرد، بعدش دیگه حرف مامان بابامو گوش دادم. چون برای من آبرو از عشق مهمتره. ولی خیلی خوب شد، خیلی خوب شد که این رو تو به هم نشون دادی شروین. این رویی که به خاطر دل خودش آبروی بقیه رو با خاک یکی میکنه. اشتباه کردم، عاشقت شدم. بزرگترین اشتباهم بود. شروین من بمیرمم اون کاری که تو میخوای انجام نمیدم. از جونم هم میگذارم ولی نمیذارم اتفاقی بیفته. میخوای چی کار کنی؟ منو مجبور میکنی؟ مجبورم کن دیگه، چون تو مردی. مردا خیلی قویان ولی من جون ندارم. ولی یه چیزی رو یادت نره، تا وقتی که بتونم جلوت کوتاه نمیام، نمیذارم دستت برسه. اینقدر به عشق من توهین نکن. رو دیوونگی من اسم هوس نذار. تو امروز برای من مقدسی. این رفتار تقدس منو نابود کرده. میدونی دیوونگی چیو گرفت؟
دیوونگی تو غرور بابامو ازش گرفت. من به بابام قول داده بودم که هیچ وقت نذارم سرش خم بشه. معلوم نیست الان بابام چه حالی داره. بعد تو فکر هیچی رو نکردی. به خاطر این عشق عاشقیت میفهمی چجوری منو سر دوراهی قرار دادی؟ تو رو خدا من بهت التماس میکنم این دیوونگی رو تمومش کن. بس کن شرفین، من آخرش میمیرم. خواهش میکنم بذار برم پیش عزیزام. به اسم عشق منو زنده به گور نکن شرفین، خواهش میکنم. من هیچ وقت هیچی ازت نخواستم. من تا الان هیچی ازت نخواستم، ولی الان دارم بهت التماس میکنم. بذار من برم. इश्क बस इश्क है कोई भी नहीं शर्त वफा इश्क बस इश्क है कोई भी नहीं शर्त वफा एक दीवानगी रग रग में जुनून जलता हुआ दिल बुझेगा के जले कोई मिले या ना मिले फैसला आप ही करता है कह इश्क खुदा समझो नहीं के अफसाना इश्क है जान को यही तो नजराना इश्क है यार की गली में मरदाना इश्क है पल में बना दे जो दीवाना इश्क है यार की गली में मर जाना इश्क है पल में बना दे जो दीवाना इश्क है यार की गली में کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.